سلام خدمت همه همکارای عزیز. امروز با معرفی قسمت‌های مختلف پلتفرم گو در خدمت شما هستم. توجه داشته باشید که این دستگاهی که ما داریم باهاش ویدیو رو ضبط می‌کنیم گو تاپ هستش، یعنی دستگاه 128 اسلایس، ولی تو تمام پلتفرم‌های گو این قسمت‌هایی که ما میگیم وجود داره و به همین شکل هستش. یعنی تو تمام پلتفرم‌های گو شما همه این پدها رو دارید، این تبلت رو دارید. البته تبلت آپشنال هستش، ممکن نداشته باشید و همینطور این RSC یعنی ریموت اسکن کنترل بی سیم که ممکنه باشه و نباشه و آپشنال هستش، ولی اغلب دستگاه‌ها هستش. من قسمت‌های مختلف دستگاه رو توضیح میدم. خب این قسمت که دیگه همه میشه اون تخت هستش، بیمار روش قرار میگیره، حرکتایی که میاد بالا و داخل میره، بیمار روی تخت میخوابه و اگر شما آپشن قلبی داشته باشید سمت راست دستگاه، همین سمتی که من هستم، سوکت دستگاه برای EKG وجود داره که اون فیلمش هم من یا عکسش رو براتون قرار میدم. یعنی سمت راست دستگاه سوکت EKG قرار داره. روی خود دستگاه همونطور که میبینید هولدر برین وجود داره برای گرفتن سر. این هولدر توی دستگاه قرار میگیره. فقط نکته‌ای که وجود داره، تمام این هولدرهایی که ما قرار میدیم یه قسمت داره، چه وقتی در آوردن چه وقتی که میخواید جا بزنید. حتما باید اینها رو فشار بدید و جا بزنید. من وقتی که بخوام اینو جا بزنم این رو فشار میدم و بعد جا میزنم. همراه دستگاه یک سری پد میاد. این پدها هم برای پوزیشن دی هستش، هم برای راحت بودن بیمار هستش. همونطور که میبینید این پد هدرس آرمرست هستش. برای بیمارای استفاده میکنیم که ما دست باید بالای سر باشه، مثل سیتی آنژیوها، مثل سیتی شکم، مثل سیتی ریه. این کمک میکنه که دستا تو فیلد نباشه و علاوه بر اون بیمار راحت باشه. یعنی بیمار سرش رو میذاره اونجا، دستشو بازوشو روی این قسمت قرار میده و ساید اینجا قرار میگیره و اگر بیمار بیقرار باشه میتونیم با این بندها دست بیمار رو فیکس کنیم. این پدی است که خیلی تو کار به درد ما میخوره، یعنی نیاز به تکیه‌گاه نداره. ما هم میتونیم برای بیماران هد فرست و هم برای بیماران فیت فرست، مثلا برای آنژیو، از این پد استفاده بکنیم. همونطور که ما یه سری پدم برای خود هدرس داریم، زیر سر بیمار قرار میدیم. یه دونش کوچیک‌تر هستش همونطور که می‌بینید و یکیش بزرگتر هستش. کوچیک‌تر رو معمولا ما برای اطفال استفاده می‌کنیم و بزرگتر رو برای بزرگسالا. این کمک می‌کنه که سر بیمار به پایین خم بشه و ما از زاویه کمتری بخوایم برای اینکه بخوایم سیتی مغز رو بگیریم. من این رو می‌ذارم اینجا قرار میدم اینجا باشه. یه نکته که گاهن همکارا فراموش میکنن استفاده از این پد کوچیک هستش. این پد کوچیک به چه دردی میخوره؟ اگر اینجا نگاه بکنید روی هدرس یه قسمتی هستش که چسب داره و روی این هم یک چسبی قرار داره. ما برای کیس هایی که میخوایم مثل دست، مثل حتی مچ پا میخوایم روی هدرس قرار بدیم، این رو میچسبونیم که اون پوست با این تماس نداشته باشه و تیبل ریمووال راحت انجام بشه. پس این هم استفاده از این پد کوچیک هستش. این قسمت ممکنه آپشنال هستش، ممکنه رو دستگاه شما وجود داشته باشه، ممکنه وجود نداشته باشه. تیبل اکستند هستش، کمک میکنه طول تخت شما بیشتر بشه. به درد کیا میخوره؟ بیمارایی که سیتی آنژیو دارید، بخصوص سیتی آنژیو اندام تحتانی و قدشون بلند هستش. این رو تو این قسمت قرار بدیم و طول تخت بلندتر میشه. نیازم نیست ما بیایم پای بیمار رو توی هدرس قرار بدیم. فقط نکته‌ای که وجود داره بچه‌ها، انتهای اینجا یه مثلث داره که رو تحمل وزنش نوشته. نباید پای بیمار از این بزنه بیرون، یعنی فقط تا جایی توی فیلد دستش کف پاست. یعنی نوک همین مثلث رو اگه در نظر بگیرید نباید پای بیمار از این جلوتر باشه. اگر این جلوتر باشه توی فیلدتون قرار نمیگیره. یه پد دیگه که خیلی پد خوبی هستش و استفادهش برای نوزادان و اطفال هستش، همونطور که می‌بینید این پد از چند قسمت تشکیل شده. از هدرس، پد هدرس و قسمت رویه فیکس کننده و خود هدرس هم دو تا سایز، پد هدرس دو تا سایز داره. این سایزی که شما مثلا میتونید برای بچهای 2 تا 3 سال استفاده کنید و یه این سایز که برای نوزاده خیلی کوچیک هستش. واسه اینکه از این استفاده بکنیم اول با سر همش کنیم. این قسمت تکیه‌گاه رو ببینید که زیر بیمار قرار میگیره.
این قسمت رو روش میچسبونیم به این شکل و بعد این هدرست رو هم قرار میدیم. الان میتونیم این استفاده کنیم. حتی اگر بیمار سیتی چست شکم لگن هم داشته باشه میتونیم اینجا قرار بدیم نوزاد رو و کاملا فیکس میشه و دیگه تکون نمیخوره. اینجا هم که برای قسمت سر بیمار هستش تو اینجا قرار میگیره و با بندها میتونیم حتی این رو کامل فیکس کنیم، بیشتر چون انعطاف پذیر هستش که دیگه تکون نخوره. و اگر دست بیمارم تکون بخوره 2 تا بند داریم و اینجا اگر نگاه کنید میتونیم دست بیمار یا پای بیمار رو فیکس کنیم که تکون نخوره. بسیار پد کاربردی هستش برای اطفال. یه اکسسوری دیگه که روی دستگاه هست بهش میگن آرم ساپورت. این به هیچ عنوان به در فیکسیشن نمیخوره. این فقط برای این استفاده میشه برای بیمارایی که مثلا CVA کردن نمیتونن دستشون رو نگه دارن. ما فقط این رو به عنوان یه ساپورت کنار دستشون قرار میدیم که دستشون نیفته کنار بدنش. 2 تا هم هستش. یه سری پد کوچیک داریم ما زمانی که هدرست رو قرار میدیم اینا رو میذاریم کنار سر بیمار که سر بیمار تکون نخوره، به خصوص تو سر بیمارای بیقرار یا بیمارایی که میخوایم ازشون سیتی به روش نورودیسه بگیریم و نمیخوایم بین با و بدون حرکتی وجود داشته باشه. این برای زیر زانو هستش، برای راحتی بیمار هستش. وقتی بخوایم حتی هر سیتی انجام بدیم، شکم، لگن یا حتی چست، اگر بیمار ناراحت باشه این رو میذاریم زیر پاش و سیتی رو انجام میدیم. پد بعدی برای وضعیتی هستش که بیمار سوپاین روی تخت دراز میکشه و سر بیمار به روش SMV اینجا آویزون میشه. به درد مطالعاتی میخوره که ما بخوایم سر بیمار رو تو وضعیتی قرار بدیم که بخوایم چیزو بگیریم، بخوایم سطح مایع هوا رو بگیریم یا یه سری مطالعات خاص مثل سیسترنوگرافی انجام بدیم و بخوایم سر بیمار تو این قسمت باشه و سیتی رو انجام بدیم. خب این قسمت خود تخت. من دوباره هدرست رو سر جاش میذارم چون معمولا همیشه هدرست روی دستگاه هستش، ولی باز تاکید میکنم حتما این شاسی رو فشار بدید بعد جا بذارید. خب برخلاف دستگاه قبل که ما برای فیکس کردن بیمار باید با یه سری بند بیمار رو میبستیم و اینا، این دستگاه روی یک نوار ریلی که اینجا جدا هم میشه، ببینید روی یک نوار ریلی یه سری پد داره. شما میتونید به راحتی این رو دور بیمار ببندید و بیمار دیگه تکون نخوره و با تخت هم حرکت میکنه دیگه. یه نکته دیگه هم که من یادم رفت، برای بندهای هدرست ما 2 جور بند داریم. یه جور بند داریم که اینجوری وسطش یه شکافی داره، یه سری بند داریم که شکاف نداره. این بنده که شکاف نداره ما برای پیشونی استفاده میکنیم، یعنی پیشونی بیمار رو باش میبندیم و این سری بندها رو روی چونه مریض قرار میدیم. به همین شکل چونه مریض قرار میدیم که بیمار سرش هم زاویه سرش هم نتونه عوض بکنه، اینهایی که شکاف داره. خب حالا بریم در مورد خود متعلقات گانتری توضیح بدیم. این گانتری دستگاه هستش، این قسمت اسمش هالو هستش. همونطور که می‌بینید یه چراغ داره، زمانی که اشعه آماده هست به رنگ سبز هست چشمک میزنه و وقتی که اشعه داره میده به رنگ سبز میشه. اینجا دکمه استاپ هستش. اینجا یه دوربین داریم ما. این دوربین شما همیشه میتونید مریض رو ببینید و 10 تا LED که این LED ها زمانی که شما میخواید به بیمار بگید نفس نکشه، میتونید به بیمار آموزش بدید بگید هر وقت که تمام این چراغ خاموش شد نفس بکش، هر وقت روشن نفس نکش. و این قسمت هم یه سری LED هستش که روشن میشه به رنگ‌های مختلف، شما میتونید تنظیمش کنید. اینها هم که لیزرهای دستگاه هستش، 3 تا لیزر وجود داره و اگر من لیزر رو روشن بکنم شما شاید تو تصویر ببینید نه. این لیزرها برای اینکه ما بیمار رو سانترون، تمام تنظیمات ما تو زیمس معمولا از قسمت پروگزیمال است، یعنی اگر هد میگیریم ما اینو میذاریم روی ورتکس، اگر ریه میگیریم بالای ریه، اگه شکم میگیریم بالای زایفوید. اینجا هم که خب محل خروج اشعه ایکس هستش. توی این دستگاه چیزی که وجود داره این تبلت هستش اضافه شده. این تبلت خیلی به درد میخوره، خیلی میشه استفاده کرد و متاسفانه استفاده هم نمیشه.
علاوه بر اینکه شما میتونید از توی ورک استیشن، از توی اکوزیشن کامپیوتری که جلوی شما هستش بیماران رو ریجستر بکنید، از اینجا بیاید لیست رو انتخاب بکنید. توی ورژن های جدید امکان این که شما از روی این تبلت بیاید بیمار رو ریجستر بکنید و حتی پروتکل فراخوانی کنید وجود داره. به عنوان مثال من اینو انجام میدم. ببینید من میام اینجا، ببینید یه بیمار جدید ریجستر میکنم، میزنم تست، نام خانوادگی بیمار. حالا من ستاره داره رو فقط میزنم که سریع تموم بشه این قسمت. سن بیمار وارد میکنم. اگر بخوایم اینو سیوش بکنیم برای پریجستر سیو رو میزنیم و اگر بخوایم اسکن بگیریم گو رو میزنیم. وارد این قسمت بشیم. همونطور که میبینید ما دو قسمت ادالت و چایلد داریم که این بر اساس سن مریض، اگه سن رو بالا 11 بزنیم میره رو ادالت، زیر 11 بزنیم میاد روی چایلد. اینجا پروتکل‌های ما تو سه قسمت تنظیم شده. اگر نگاه کنید آناتومی، واسکولار و آدر که میتونیم پروتکل‌های یوزر باشه ما سیو بکنیم. من مثلا میام اینجا یه پروتکل ریه انتخاب میکنم. ببینید توراکس توضیحی داره، توپوگرام داره. انتخاب که کردم گو رو میزنم. وارد این صفحه میشیم. ما اینجا میتونیم با بیمار تمرین بکنیم اون پروتکل تنفسمون رو. میتونیم بالای سر مریض دو مرحله رو با هم تمرین بکنیم با همون وایسی که قرار هست برای بیمار پخش بشه. خب بعد که این کارو کردیم انجام دادیم، تمرین تنفسی رو با بیمار انجام دادیم. ببین توی این قسمت ها جالبم به شما بگم ما یک قسمت جدیدی تو دستگاه پلتفرم گو اضافه شده به نام دیسیژن تری. این میاد کمک میکنه به شما برای تصمیم گیری. مثلا از شما سوال میکنه وقتی ریه میگیرید، میگه این ریه رو تو میخوای به صورت لو دوز بگیری یا استاندارد، که اگر شما بگید لو دوز خودش میاد پارامترها رو تغییر میده. یا اگر اندام دو طرفه دارید انجام میگیرید از شما سوال میکنه، میگه سمت چپ، راست یا هر دو، که خودش میاد حتی نه تنها فیلد رو باز میکنه، اگر زانو دوتایی بزنید برای شما زانو چپ و راست رو به صورت جدا آگزیال، ساجیتال، کورونال و تریدی بازسازی میکنه که خیلی رو کار ما به خصوص مرکز تروما اثر مثبتی داره. من دوباره گو رو میزنم و باز هم جالبه من میتونم با لمس پوزیشن بیمار رو عوض بکنم. بعد که پوزیشن بیمار رو انتخاب کردم حتی طول توپوگرام رو میتونم انتخاب کنم. تا 168 سانت ما میتونیم توپوگرام بگیریم. طول توپوگرام رو که انتخاب کردم دوباره گو رو میزنم. وارد این صفحه شدم. دیگه از اینجا به بعد نمیتونم کاری بکنم. باید از روی RSC ها ریموت اسکن کنترل، همین که اینجا رو میبینید الان فعال میشه اشعه. ببینید آماده است. وقتی چشمک زن سبز یعنی آماده اشعه دادن هستش و وقتی زرد هست یعنی داره اشعه میده. پس تا اینجا رو من اینو کنسل میکنم، یه وقت اشعه نخوریم ما اینجا حواسمون نیست. این از خود تبلت و کارهایی که میشه باهاش انجام داد. یه قسمت دیگه اینجا وجود داره به نام RSC یعنی ریموت اسکن کنترل. چه کاری میکنه برای ما؟ تخت رو حرکت میده هر جا از ما من اینو توضیح میدم به شما. این بالا که قسمت پاس هستش این دستور استارت هستش برای اکسپوز. شاید سوالی که براتون پیش بیاد اصلا چرا ما باید داخل اتاق باشیم با یه همچین سیمی بخوایم استارت بکنیم. ببینید اگر دستگاه شما قابلیت بیوپسی داشته باشه یه جویستیک و یه پنل اینجا نصب میشه، لپتاپ، تبلت و این کنار دستگاه قرار میده پزشک و شما داخل میتونید هدایت کنید اون بیوپسی رو و انجام بدید. پس این دکمه پاس هستش، این استارت هستش، این دکمه تخت رو میبره بالا، این دکمه تخت رو میاره پایین. چرا گیر کرد؟ آره. تخت رو میبره بالا، تخت رو میاره پایین. یه دایره هستش، یه فلش اومده ازش بیرون، این تخت رو میاره بیرون. یه دایره هست، یه فلش رفته داخلش، این تخت رو میبره داخل. و اینجا یه دکمه است، اگه تخت داخل باشه و زاویه گانتری هم زاویه داشته باشه دکمه آنلود، این رو نگهداری اول زاویه رو صفر میکنه و بعد تخت رو میاره پایین. این هم دکمه لیزر هستش که لیزر رو روشن خاموش میکنه. خب این RSC با سیم و این هم RSC بی سیم هستش
که از طریق یه پورت شارژ قدیمی میکرو یو اس بی A شارژ میشه، شارژ میشه این. و تنها تفاوتی که با قبلی داره اینجا یه نشانگر وای فای و یه نشانگر باتری داره که حالا این باتریش تموم شده. اگر باتری تموم شه این شروع میکنه چشمک میزنه و اگر رنج وای فای خارج شه این قرمز میشه. فقط یه نکته‌ای که وجود داره، فکر نکنید که شما میتونید آرسی بی سیم رو از دستگاه جدا بکنید و با آرسی بی سیم کار بکنید. همیشه باید آرسی بی سیم با سیم وصل باشه. اگر آرسی با سیم وصل نباشه دستگاه کار نمیکنه. خیلی مواظب باشید کسی روش پا نذاره، سوکتش نشکنه. پس این شارژ نمیکنه. داک تبلت رو شارژ میکنه ولی داک آرسی شارژش نمیکنه، فقط یه هولدر روش وای میسته. شما تبلت رو چه سمت چپ چه من اگه تبلت رو این ور هم بذارم تبلت شارژ میشه. خب این از قسمت‌های قدامی دستگاه که من خدمت شما توضیح دادم. توی این قسمت هم یعنی خنک کنندگی از هیچ وقت روی این قسمت نباید بسته باشه، چون همیشه بر اساس جریان هوا این تیوب خنک میشه. خب این همون قسمتی هستش که گفتم توی دستگاه، معمولا تو دستگاه 32 و بالاتر، چون رو دستگاه 32 اسلایس که همون گو آپ هم میشه ما داریم. این سوکتی هستش که کابل EKG وصل میشه. این کنار یه دگمه داره، در صورت اینکه سیگنال خوب نباشه میتونید کانال سیگنال رو با فشار دادنش عوض بکنید، چون همیشه وقتی ما داریم CT اسکن کورونر یا هر چی به EKG احتیاج میگیریم جای 4 تا لید باید سبز باشه که تو ویدیوهای بعد این رو خدمتتون توضیح میدم. خب یکی از قسمت دیگه که دستگاه که همیشه ما باید حواسمون باشه یا بالاخره بیمارستان یک گروهی رو موظف کنه که بخوایم بریم، الان این قسمت پشت گانتری هستش که الان من دارم نشون میدم. ما یه سری فیلتر داریم اینجا که این فیلترها برای اینکه برای جلوگیری کنه از ورود گرد و خاک. ببین انقدر قدرت این فن زیاده، وقتی من نمیذارم میچسبه اینجا میمونه، خب نمیافته بدون که سر جاش باشه. ما باید هر چند وقتی اگه خیلی بخواد کثیف باشه دستگاه شروع کنه ایرور میده، ولی اون موقع دیگه واقعا خیلی کثیف شده نباید هیچ وقت بذاریم اتفاق بیفته. اینا رو هم هیچ وقت نشورید لطفاً. شرکت یه عده در اختیار شما قرار داده و وقتی هم تمام بشه درخواست کنید که بهتون تحویل بشه فیلترها رو عوض بکنید. این فیلترها دو جا قرار داره، یکی بالای دستگاه هستش، یکی هم این پایین که شما دارید میبینید و باید عوض بکنید. و پشت گانتری هم دوباره ببینید اینجا همین میکروفون این بلندگویی هستش که صدا برای بیمار پخش میشه و بیمار صدای ما رو میشنوه. حالا اگه توی گانتری هم بخواید ببینید الان دتکتور پایین هستش، توی بالا هستش. حالا ما حتما یه ویدیو هم میسازیم در مورد اینکه اصلا اینستالیشن چطور هستش و قسمت‌های مختلف گانتری رو شما حتما میبینید. مثلا این ویدیو شاید بشه ویدیو اول. یه قسمتی که روی دستگاه وجود داره و همیشه دستگاه رو اونجا روشن می‌کنیم این قسمت هستش. در این قسمت رو که باز بکنید یه سری پورت اینجا می‌بینید که از این پورت همکارای ما زمان نصب یا نرم افزار رو آپدیت می‌کنن یا نرم افزار رو وارد می‌کنن و این هم جای میکرو SD هستش که باز همکارای ما برای آپدیت یا هر اطلاعاتی که می‌خوان بذارن استفاده می‌کنن. ما فقط صبح که میایم اگر دستگاه خاموش باشه این دکمه رو فشار میدیم و دستگاه روشن میشه و اگر بخوایم دستگاه رو خاموش کنیم دستگاه صرفا نرم افزاری خاموشه و ما هیچ کاری نمی‌کنیم. یعنی از تو قسمت نرم افزار ما شات داون رو میزنیم و نرم افزار خاموش میشه. این قسمت هم اگر برداریم کلیدش شد یه کسی نمیتونه دستگاه رو باز کنه و روشن کنه.